خمیر داس 2 تا رنگ داره. یکی رنگ سفید که تو ویدیوهای قبلی راجبش صحبت کردیم، یکی هم رنگ خاک رس. پشت بسته بندی یه چسب قرار گرفته که اونو جدا میکنیم. در بسته رو با کمک قیچی باز میکنیم، یه مقدار از خمیری که احتیاج داریم رو جدا میکنیم. ما بقیه رو میذاریم تو بسته خودش، با چسب محکم میبندیم. من برای اطمینان بیشتر تو پلاستیک میذارم که خوش نشه. خمیر نیازی به ورز دادن نداره، همین که از بسته بندی خارج میکنیم آماده است برای فرم دهی. من میخوام باهاش ظروف دکوری درست کنم، برای همین اول یه مقدار گردش میکنم، بعد شروع میکنم با وردنه پهن کردن. خمیر رو نه خیلی نازک نه خیلی کلوف پهن کنید. این خمیر هوا خشکه، یعنی زمانی که از بسته بندی خارج میشه شروع میکنه به خشک شدن. ولی سعی کنید تا جایی که میتونید و نیاز پیدا نکردید از آب استفاده نکنید، چون در واقع با اضافه کردن آب فرمول خمیر رو داریم به هم میریزیم و استقامتش رو کم میکنیم. فقط سعی کنید برای صاف کردن سطح کار از آب استفاده کنید. بعد ظرفی که به عنوان قالب میخواین ازش استفاده کنید رو آماده کنید. اول روی اونو با سلفون بپوشونید، حسابی بکشید که صاف بشه. بعد با هر روغنی که دارید سطح روش رو یه لایه نازک چرب کنید. من دارم از وازلین استفاده میکنم. بعد خمیر رو خیلی آروم روش قرار بدید و شکل قالبتون در بیارید. اگه لازم بود سطح کارتون رو با آب یه مقدار صاف کنید. ارتفاع ظرفتون رو از تمام اطراف اندازه بزنید. بعد با کمک کاردک یا هر ابزاری که دارید تمام علامت‌ها رو به هم وصل کنید. اضافه خمیر رو جدا کنید. اگه تو هر مرحله از کارتون خمیرتون ترک برداشت، یه مقدار خمیر رو نازک کنید، خیس کنید، بذارید رو قسمتی که ترک ایجاد شده. بعد با کمک ابزار یا انگشتتون شروع کنید به محو کردن خمیر. اون قسمت رو مرمت کنید، اضافه خمیر رو بردارید و اون بخش رو دوباره صاف کنید و یک دست کنید. من میخوام لبه های ظرفم رو سوراخ کنم چون میخوام با حصیر ببافم. این بخش کاملا سلیقه‌ایه، شما اگه دوست ندارید میتونید حذفش کنید. با کمک یه تیکه نی نوشابه شروع میکنم به سوراخ کردن لبه ها با فاصله 1 اندازه. دقت کنید خیلی به لبه ها نزدیک نباشه که بعد از خشک شدن نشکنه. بعد با یه تیکه کاغذ لبه ها رو بلند میکنم. سوراخ ها رو خالی میکنم. دوباره لبه ها رو میچسبونم به سلفون. با یکم آب لبه ها رو صاف میکنم. اجازه میدم 24 ساعت کامل خشک بشه.
یکم دستم رو خیس میکنم، لبه ها رو صاف میکنم، اجازه میدم 24 ساعت کامل خوش بشه. خب کار من کامل خوش شده. حالا خیلی آروم و با دقت تلفن رو جدا میکنم. برای این کار میتونید از کاردک کمک بگیرید. آروم آروم لبه ها رو از تلفن فاصله بدید تا راحت جدا بشه. داخل ظرفم هنوز یکم خیسه، اجازه میدم کامل خوش بشه. بعد با سنباده نرم تمام جای کارم و هم داخلش و هم بیرونش رو سنباده میزنم تا یک دست رو تمیز بشه. این مرحله خیلی مهمه، اصلا حذفش نکنید. بعد با دستمال مرطوب تمام گرد و خاک روش رو تمیز میکنم. شما هم میتونید روی این کار رو با اکریلیک رنگ کنید، هم مثل من با حصیر یا هر نخی که دارید مثل مکرمه یا تریکو ببافید. من چون میخوام نخم رو دولایه کنم یه مقدار کلوفتر بشه، نخم رو 7 برابر اندازه دور ظرفم برش میزنم. شما اگه میخواین نختون یه لایه باشه 4 برابر دور ظرفتونم باشه کافیه. سر نخمو که دولایه کردم از سوراخ اولی رد میکنم. ابتدای کار رو با گیره ثابت میکنم که مزاحم کارم نشه. حالا شروع میکنم به بافتن. به این مدل بافت میگن دندون موشی، احتمالا خیلیاتونم بلد باشید. دقیقاً شبیه دوخت معمولیه، با این تفاوت که نخو از سوراخ کناری عبور میدیم، تا آخر نمیکشیم. ابتدای نخو از دایره‌ای که ایجاد شده عبور میدیم. محکم میکشیم، مرتب میکنیم، دوباره این کار رو تکرار میکنیم. با دقت نگاه کنید. نخو از سوراخ بعدی عبور میدیم، تا آخر نمیکشیم. ابتدای نخو از دایره‌ای که ایجاد شده میاریم بیرون و میکشیم. این کار رو تا آخر ادامه میدیم. دقت کنید موقع کار امکان داره نختون پیچ بخوره. پس حوصله به خرج بدید، نخو صاف کنید که کارتون تمیز در بیاد. خیلی هم نخو محکم نکشید که لبه کارتون بشکنه. وقتی به انتهای کار رسیدید اون گیره اول رو باز کنید. نخو از اولین بافتی که زده بودید عبور بدید و برگردونید. با چسب قطره‌ای بچسبونید جوری که خیلی معلوم نشه. بعد اضافه نخو قیچی کنید. خب حالا من میخوام کارم رو یه مقدار مقاوم تر کنم، نه به این معنی که ضد آب بشه و بتونم بشورم. در واقع میتونم با دستمال نمدار تمیزش کنم مثل بقیه مجسمه و ظروف دکوری دیگه. شما قبل از بافتم میتونید این کار رو انجام بدید، ظرفتون رو اسپری جلا یا وارنیش بزنید، یا مثل من بعد از بافت این کار رو انجام بدید.
این کار رو حتما تو فضای باز انجام بدید. اسپری وارنیش یا اسپری جلاتون رو خوب تکون بدید. از فاصله 30 سانتی متری اسپری کنید تا کاملا پخش و یک دست روی کارتون قرار بگیره. اگه از فاصله نزدیک این کار رو بکنید، یه بخشای مواد بیشتر روش میشینه، یه بخشای کمتر، کارتون یک دست و تمیز نمیشه. وقتی یه طرف خوش شد، اون طرفش هم اسپری بزنید. اینم از نتیجه کار من. خودم خیلی دوستشون دارم. شما هم نظرتون رو برای من کامنت بذارید. اگه دوست داشتید لایک کنید و پیج منو سابسکرایب کنید. راستی تو ویدیوهای قبلی در مورد خمیر داس بیشتر توضیح دادم و چیزای بیشتری درست کردم.